سلام دوستان، به چنل خودتون خوش اومدین. امروز اومدیم به یکی از پارک های قدیمی تهران و قصد داریم چند دقیقه رو با هم قدم بزنیم. پارک سایی در خیابان ولیعصر و منطقه 6 تهران قرار داره و یکی از خلوت‌ترین و دنج‌ترین پارک های تهران محسوب میشه. وسعت این پارک حدود 12 هکتاره و ساخت اون بر اساس باغ‌های ژاپنی بوده. این پارک در سال 1329 هجری شمسی توسط آقای مهندس کریم سایی به صورت پارک جنگلی طراحی و ساخته شده. پارک سایی 6 درب ورودی داره که درب اصلی اون در سمت غرب قرار گرفته و به خیابان ولیعصر محدود میشه. پارک سایی امکانات ورزشی متنوعی داره که در سالهای اخیر افزایش پیدا کرده. در کنار زمین بازی کودکان زمین اسکیت ساخته شده که هر روز افراد زیادی برای آموزش این ورزش به اونجا مراجعه میکنن. در کنار این زمین فضای بسته‌ای هم قرار داره که چند میز شطرنج در اون تعبیه شده. یکی دیگه از زیبایی‌های این پارک حیات وحش اون هستش که گونه‌های مختلف حیوانات در اون نگهداری میشن. البته به دلیل تعمیرات و بازسازی بخش‌هایی از این قسمت چند وقتیه که فعالیتی نداره و حیوانات رو به مکان دیگه‌ای منتقل کردن. آبنمای موزیکال پارک سایی هم یکی از پرطرفدارترین جاذبه‌های تفریحی پارک هستش که شبها افراد زیادی رو دور خودش جمع میکنه. پارک سایی در فصل پاییز یکی از بهترین مکانها برای عکاسیه و هر سال تو این فصل افراد زیادی به این پارک میان و عکس‌های زیبایی ثبت میکنن. شما برای بازدید از این پارک به 2 تا 3 ساعت زمان نیاز دارید. مشخصات و آدرس پارک سایی رو توی قسمت توضیحات برای شما قرار دادم و میتونید بهترین مسیر رو روی نقشه پیدا کنید.